کوانتوم بارها شنیدیمش، ولی اکثرمون واقعا نمیدونیم چی هست. فقط میدونیم که توی جنبه‌های مختلف ازش استفاده میشه، از عرفان کوانتومی تا اقتصاد و جامعه شناسی و روانشناسی کوانتومی. این نظریه خیلی عمیق‌تر و پیچیده‌تر از اینه که بشه خیلی خلاصه بیانش کرد. ولی اگه بخوایم توی یک جمله کلیتی راجبش بگیم، دور و بر ما و توی زندگیمون پر از چیزای خیلی کوچولوییه که ما نادیده میگیریمشون، ولی در عین حال خیلی هم مهمن. کوانتوم به زبون ساده کوچیک‌ترین چیزیه که بتونین تصورش کنین و اگه در نظر نگیریمش کل جهان هستی از هم میپاشه. توی این ویدیو میخوام به طور خلاصه یه تاریخچه‌ای از تولد این نظریه براتون بگم و نظریه پرداز اصلی و پدر کوانتوم رو بهتون معرفی کنم. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. خیلی سریع میرم سر اصل مطلب. نظریه کوانتوم در سال 1900 توسط ماکس پلانک، یکی از فیزیکدانای برجسته اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 بنیانگذاری شد. ولی این اتفاق چطوری افتاد؟ و اصلا ایشون کی بود؟ ماکس ارنست پلانک توی خانواده‌ای به دنیا اومد که به تحصیلات آکادمیک و دانشگاه خیلی اهمیت میدادن و در نتیجه ایشون هم رفت دنبال خوندن علم و توی دانشگاه‌های معتبر اون موقع آلمان از جمله دانشگاه مونیخ و برلین فیزیک خوند. رساله دکتراش رو تو سال 1879 دفاع کرد، همون سالی که آلبرت اینشتین تازه به دنیا اومد و حتی تا قبل از اینکه نظریه کوانتوم رو معرفی کنه یه فیزیکدان جوون برجسته به حساب می اومد. اما شمای کلی فیزیکی که اون موقع داشت مطالعه میشد چی بود؟ یه تعدادی از نظریه پردازای مهم فیزیک اون زمان و در رأسشون آقای ارنست ماخ با نظریه اتمی مخالف بودن. معتقد بودن که اتم ها رو چون نمیشه دید اصلا وجود ندارن و این بود که مفهوم اتم به عنوان بلوک های سازنده جهان هستی کلا کنار گذاشته شده بود و دانشمندایی که زندگیشون رو روی این ماجرا گذاشتن به تبع اون منزوی شده بودن. ماکس پلانک هم جزء اون جریان اصلی بود و خیلی به مکانیک آماری و فیزیک اتمی علاقه‌ای نداشت. علاقه اصلیش ترمودینامیک بود که اون موقع یکی از بحث‌های داغ روز فیزیک بود و قصد داشت تمام عمرش رو روی مطالعه مفاهیمی مثل انرژی و آنتروپی بذاره که البته همین درهای جدیدی رو به روش باز کرد. حالا چطور؟ اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین دکمه سابسکرایب رو بزنید تا در ادامه پر انرژی تر دور هم باشیم. ما یه مفهومی داریم توی فیزیک به اسم جسم سیاه. همونطور که از اسمش معلومه سیاهه، ولی سیاهی توی فیزیک یه مفهوم عمیق‌تری داره. یعنی جسمی که تمام طیف الکترومغناطیسی رو توی خودش میبلعه و جذب میکنه. برای این منظور فیزیکدان‌ها اومدن یه وسیله‌ای هم اختراع کردن به اسم کاواک که یه همچین چیزیه، مثل حرف سی. این روزنه یا حفره در اصل نقش کاواک رو بازی میکنه. هر پرتویی با هر رنگی و هر شکلی وارد این بشه، بعد از برخوردهای مختلف به در و دیوار این جذب سیاهی داخلش میشه و دیگه بیرون نمیتونه بیاد. یه جورایی زندان پرتوهای الکترومغناطیسیه. حالا همین جسم بیشترین تابش رو هم بین اجسام داره. چطور ممکنه؟ ما وقتی جسمی رو گرم کنیم شروع میکنه به تابوندن طیف امواج الکترومغناطیس. تا وقتی هنوز خیلی داغ نشده داره امواج رادیویی رو میتابونه که قابل دیدن نیست، ولی وقتی گرمتر میشه شروع میکنه نور قرمز تابوندن. کوزه‌گرای قدیم یه برگه‌ای داشتن که رنگای مختلف کوزه رو وقتی میذاشتن توی کوره طبق اون بررسی میکردن و میفهمیدن که الان حرارتش مثلا چقدره. حالا این جسم سیاه یه خاصیتی داره که وقتی گرمش کنیم، چون تمام این طیف الکترومغناطیسی رو تو خودش جذب کرده، شروع میکنه یکی پس از دیگری تابوندن اینا. اول قرمز میشه، بعد نارنجی، بعد زرد و به مرور تا بنفش و فرابنفش. تمام طیف الکترومغناطیس رو توی خودش داره، ولی بروز نمیده تا وقتی که گرم بشه. وقتی گرم شد یهو متوجه میشی چه گنجینه‌ای در درونشه. این کاواک یا همون جسم سیاه تبدیل به معضل فیزیکدانا در اواخر قرن 20 شده بود. از چه لحاظ؟ چون شدت تابشی که گسیل میکرد طبق روابطی که تا اون موقع وجود داشت باید با فرکانس نوری که میداد بیرون رابطه مستقیم میداشت. یعنی هرچی این فرکانس بیشتر میشد، مثلا از قرمز تبدیل به نارنجی میشد، بعد زرد، بعد سبز، بعد آبی، بعد بنفش، این باید شدتش هی بیشتر و بیشتر میشد تا وقتی که این وارد فرابنفش بشه و این شدت اونقدر زیاد بشه که دیگه کنترلش از دست خارج بشه. اینو بهش میگفتن فاجعه فرابنفش. پلانک هم مثل خیلی از دانشمندای اون موقع قفلی زده بود روی این قضیه و دوست داشت که یه جوری حلش کنه. یه سری فرض‌ها و پیش شرط‌هایی رو برای خودش در نظر گرفت و اومد بر اساس اونها و قوانینی که تا اون موقع توی ترمودینامیک به دست اومده بود شروع کرد یه سری محاسبات انجام دادن تا اینکه به یه فرمول ریاضی رسید که میتونست رفتار اینو توجیه کنه و متوجه شد که برای تابش‌های مختلف این شدت با فرکانس رابطه مستقیمی تا اون انتها نداره، تا یه جایی بالا میره و از اونجا به بعد دیگه پایین میاد. خب این از نظر ریاضیاتی کاملا درست بود.
بود و ایشون توی سمینار خیلی مهمی اومد، کنفرانسش هم داد و همه براش کف زدن و هورا کشیدن. ولی از نظر تئوری و ربطش با دنیای واقعی به یه بنبست عمیق فکری برخورد کرد که هیچ جوره نمیتونست حلش کنه، چون دید سنتی هم نسبت به علم داشت و اصلا هم از نظریه اتمی خوشش نمیومد. کلا به خودش اجازه نمیداد که سراغ مطالعات فیزیکدانایی بره که اساس کارشون بر روی این پدیده ها بود، مثل نظریه جنبشی گازهای ماکسول یا مکانیک آماری لودویگ بولتزمان، در حالی که بولتزمان یه جنبه دیگه ای از همین قضیه ترمودینامیک رو تا یه جاهایی خیلی قشنگ پیش برده بود. پلانک چیکار کرد؟ به جای اینکه اینا رو موج در نظر بگیره که دارن این توهی به در و دیوار میخورن، یه سری نوسانگر ساده کوچیک رو تو در و دیوار این کاواک در نظر گرفت. اینو هم لحاظ کنین که تا اون موقع هیچ نظریه اتمی وجود نداشت، هیچ کس نمیدونست اصلا اتم چیه که از چی تشکیل شده باشه. بنابراین این نوسانگرا برای ایشون صرفاً حکم یک مرحله ابتدایی رو داشتن تا به یه درک کلی از ماجرا برسه. حالا تو این مرحله به جای حساس ماجرا میرسیم، جایی که پارادایم شیفت یا تغییر نگرش اتفاق میفته. اگه به مطالب علمی علاقه‌مندین، مخصوصاً به زبون ساده و خودمونی، دکمه سابسکرایب اون زیر بزنین، زنگوله بغلش رو هم بزنین تا از ویدیوهای بعدی من مطلع بشین. اینجا همون نقطه‌ایه که پلانک علیرغم دید سنتی که به ماجرا داشت، کوتاه اومد و از فرض‌هایی که تا اون موقع بهشون پشت پا میزد و تو هیچ کدوم از تحقیقاتش واردشون نکرده بود، استفاده کرد. از جمله فرض‌های لودویگ بولتزمان توی مکانیک آماری. مکانیک آماری به زبون ساده داره میاد میگه تمام چیزایی که ما دور و برمون میبینیم نتیجه رفتار گروهی ذراتن، چیز پیوسته‌ای وجود نداره. مثلا دمای یه جسم یا همون معیار گرمی و سردیش برآیند انرژی جنبشی یا حرکت ذرات ریز سازندشه. پلانک با وارد کردن این فرضها و اضافه کردن یه حقه ریاضی کوچیک داشت به اون درکه از فرمول ریاضی که کشف کرده بود میرسید. چطوری؟ انرژی رو مثل ماده بسته‌های کوچیکی در نظر گرفت و با خودش گفت خب حالا یه کاری میکنم که این بسته ها به صفر میل کنن از نظر ریاضی و خب همه چی حل میشه و به سلامتی بریم دنبال کارمون. ولی اون بنبسته اینجا اتفاق افتاد. اگه اون بسته های انرژی رو جوری در نظر میگرفت که به صفر میل کنن، اون وقتی که اون فرمول ریاضی که به دست آورده بود توجیه نمیشد. عدد بسته های انرژی رو هی کوچیک و کوچیک و کوچیک‌تر کرد تا یه جایی که دید دیگه از اونجا کوچیک‌تر نمیشن. یه عددی تو این مایه ها، یه صفر، یه ممیز، 26 تا صفر و یه عدد 6 و ادامه ماجرا. این عدد اونقدر کوچیکه که ما اصلا نمیتونیم تصورش کنیم، ولی به هر حال صفر نیست. همون چیزای کوچولویی که اول ویدیو گفتم نباید نادیدشون بگیریم. پلانک هم اینجا دید که نمیتونه اینو نادیده بگیره، چون منجر به یه دید جدید به دنیای اطرافش میشه، اینکه انرژی و به تبع اون خیلی از پارامترهای فیزیکی دیگه بسته‌ان، پیوسته نیستن. اسم این دونه ها رو گذاشت کوانتوم که از کلمه لاتین کوانتا به معنی چقدر مشتق شده. بذارید یه مثال ساده براتون بزنم. فکر کنید یه تیکه کیک دارید، میخواید نصفشو امروز بخورید و نصفشو بذارید برای فردا. فردا دوباره دلتون نمیاد که اینو کامل بخورید، نصفشو میخورید، نصفشو میذارید برای فرداش و فردا و فردا و فردا هی اینو تکرار میکنید. این نصفه های باقی مونده از کیکو تا کجا میشه نصف کرد؟ یه جایی ما دیگه به مولکول میرسیم، بعد به اتم میرسیم. این تا کجا قابل کوچیک شدنه؟ این شاید یه حقه کثیف ریاضی به نظر بیاد، ولی یه سوال مهم فیزیکیه. این تیکه های کیک تا یه جایی کوچیک میشن و از اونجا به بعد دیگه اصلا کیکی وجود نداره، در واقع هیچی وجود نداره. اون ابعاد یعنی این اندازه در حد پیکسل هاییه که دنیای اطراف ما رو ساختن. مفهوم اطلاعات یعنی تمایز بین چیزها و این تمایز رو همین پیکسل ها یا همین کوانتا ها تعیین میکنن، همون چیزای کوچولویی که نادیده میگیریمشون. از طریق این لینکی که این بالا میذارم میتونید پلیلیست کوانتوم رو دنبال کنین. ماکس
پلانک بعد از این کشف بزرگ دست پسرش رو گرفت و توی روز برفی زیبا با هم قدم بزنن. همونجا به پسرش گفت که احتمالاً یه کشفی در حد کارای نیوتن انجام داده، ولی مطمئنم نیست که یه حقه ریاضی ساده نباشه. و البته که گزینه اول درست بود. یکی از کشف‌های مهم تاریخ بشر اتفاق افتاده بود. پلانک یکی از آدمای مهم تاریخه، به خاطر این پارادایم شیفت خیلی مهمی که توی علم فیزیک بناشو گذاشت. و البته خودش اوایل خیلی موافقش نبود. توی تاریخ یه سری کشفیاتی هستن که خود اون کاشف هم اول کار نمیتونه باهاشون کنار بیاد. مغزش از فکر کردن بهش درد میگیره، ولی وقتی که میپذیره و بستشون میده، درهای جدیدی رو به فهم بشر از دنیای اطرافش باز میشن. در مورد پارادایم شیفت ها یه ویدیو دارم که خیلی مهمه و میتونه خیلی جذاب باشه. به نظرم ببینینش. این کشف بزرگ پلانک قدم اول نظریه قدیمی کوانتوم بود که توی 3 مرحله تکامل پیدا کرد. مراحل دوم و سومش رو انیشتین و نیلز بور انجام دادن که مفصل توی ویدیوهای دیگه در موردشون صحبت میکنیم. از طریق این لینکی که این بالا میذارم میتونین پلیلیست فیزیک مدرن رو دنبال کنین و کوانتوم و نسبیت رو با جزئیات بیشتری بشناسید. اگه دوست دارین از علم واسه رسیدن به آرامش تو زندگیتون استفاده کنین، دکمه سابسکرایب رو بزنین، زنگوله بغلش رو هم بزنین تا از ویدیوهای بعدی من مطلع بشید.